سلام. وی کوری بیان فراسیس شهرش دم داره سنومه از کار داشتم در نترسانم با هر چه دم دارگاه منتظر دارم هوایی وران خدم دارگاه گوشه لیسه بچه بی هیچی دلال نسان وقتی قد از سمانی وقتی خاله حالا قرار دیگه با برام صحبت هرچه کن بیو خوابونه نومه یه قد از سمانی نیست یه قد از سمانی که خیلی از سمانی تا دادگاه گیتو یه اوچینه که رختنه دادگاه هم بلکن نسترن بیو که نسترن خوشم بود چون قرار بیا همی رو با بویش صحبت کن یه اوچینه که رختنه برام آقا در بی برام هم می‌خواستی که تن نسترن اینه بود وقتی خالش حالا قرار بیو ما هم هر چی به چه و بیو چی گم تا خوش بگم نسترن خوش بیا بهتر خوش ده همه چی می‌خوش دل برام خوش بود اینه بهتر موقع یه روز نه وقت که برم کار نکنم نهیچ سلام نشستی رو نسترن خوش حالا یا خوش همه چی نید کیچ ما یه نونی باید تابون تکی تو ما بچه ملی میاخشم یه نونی با بود تکی ما دار یه چیه من بودش تو دارم؟ نه اینه نونه نون خیلی کسی تیگه برای اکی برداری یه نونی با بود تکی محمده میاخشال زیگه بود تکی ما خودتون کیسه بخورش کن محمده ها بزن تیگر بزرگ کنه محمده بزرگه کیش کشو که تابیان داره تلید بخواه نه او بزرگه نه اینو ها خب بزن چو تابه کیش کشو که تابیان نمیم بخواه نه اینو محمده دی تیره بزرگه اینو چند نونه بود تشتاو امو بیچو ما تیگه نمیشه ده خبر دارم اونو بسیارم کجا او قرمزا چنه؟
برام همین زعفر دیگه نمیخوام جمع کنی فردا ما تا به داد بارم خیلی نام این هستن یا حالا مخالفم با برام غذا درست کنیم از اون طرف بارم خیلی مثلا و دستم عصبانی رسول سیته؟ بده سیستم بود با نوم دار کن کار داشتم خواهی من خب بده فکر کنه مثلا تو به دستی نوم دار کن پس چه بیداد خوش بیا که ده خوش بزنن هم به تو بگو هم به برام بگو که ده هر روز نخواهی یکی گیر برم اما حرفه بگی تو هم مزه بگوی و نسترانی که می حرفه لازمه چی همونه نه همهش قاضی بود همهش قاضی کوچیش بگوی که دوباره ارث پدرش بود دوباره هست با موقعی که پدر زنده هیچ حقوقی نبود باید اگر ارثش هم قابله باید چیزی که حالا باید به اسم بوش اصلا به اسمت نیترسه باید کنید یه روی منش کنید حالا چی سر نیدر آوری کارش ولی خب بوش خیلی تره بسونه بوش داره بکنید ولی به هم خیلی هستم یه رسولی ترس کمک هم کنه کمک هم کی؟ یعنی واقعا تو ترسی؟ هیچ که برا همین دومنده برسی نوه بالا من دارم نه خیلی چیال مطمئنم دستی هم بیار با هم بالا زمین نسا هم بیار میگم کمه چی خیلی یعنی بعد از قولی بوفی بعد بالا زندگی نه ما بود یه ساعت دو ساعتی هم دونم با قولی با بیشه موقع واقعا خیلی واقعا ما هم اصلا قولیه هم بالاخره چون آقا دقیقی با اشتراحاتی که پیش اومد نه کار هست نه هیچی الان دوباره هم که گفت وضعیت موتور رو دید کشور چی کار چی؟
فارسی همه چیزی فارسی همه چیز. خیلی فیلم شویه چه خیلی؟ مثلا من وقتی که کارمایی شویه؟ زینه بگو خودتی گامو خوری برو بیام دادگاه بیام بازار دارا خیلی میتو خوری؟ امضا بشه بیام اومالا دست بیام دادگاه و صبح خانم تخواهد خدا مثلا اون باید استفاده کنی خود دادا روی حرفی نزن روی حرف نزن تا خون بیام من هیچ حرف نزن بشین انگلیس بشین یا بگو هیچ حرفی اصلا به بوم نزن تا خون بیام من نگوی بوم هیچ حرفی بشت نزن خب بشین با کی هم دستی زارا؟ با کیه؟ اینی که داخل دادگاه یعنی با قاضی هم دستم با کیه اینی که داخل دادگاه با تو حرفی زنن و با دینه قوم خیشتی اصلا تا هیگی چه؟ خدا دلو با کی قوم خیشتی که داخل دادگاه هر چی حرف بزنه همونو قبول کنه بشین دست بگو بشین من گوشی مکرونه بشین بیا موروش خیلی برای دادگاهی اصلا هیچ کاری چطور هیچ کار؟ هیچ کاری مزلیت نیست زینه میرسه خب وقتی که بچه تو ارسیدیستش هم نگاه بطن بعد گفتم ارزدام نگم همین گفتی؟ بطن گم اینه شکایتی هیچی می دسته نیم من خود اونم رسول کمکش که من رفیق رسول کمه چه نکی میگم بعد گم دتا اون دامه زمین اندامه ارسیت تمام ارسی خیلی میخه هاشه کاری برگری که دادگاه داد کنه ناصرم اونو تخصص چی باید نمیکنی نه خالم سرکه ناصرم شاید نون حسابی خب وظیفه ما پدر دیدونی چنه بس پایش اینه که ارسونه ندی نه وظیفه ما پدر اینه که یه جهیزیه سی تا جمع بکنیم چرا؟ هرچی بود دوار هم مثل کار ارس داد خلاصه خیلی به حرف بزنم وظیفه ما اینه که یه جهیزیه سی جمع بکنیم یه وسیله خونه سی جمع بکنیم یه جهیزیه کامل زمینم خدای دو تا خونه خدا که فروخته شد خب الان با وظیفه مدونیم اصلا درس تو تاخونه رو چجوری بسن؟ خب تیرش باید منو کی با چه کار داشت؟ باشه قاضی خود هم دستی قاضی بازه برام دونی خود قاضی معلوم نی با رسول چه حرفلی هم با رسول خوش طرف قانون و اجوشیت خود نمیدرای گچه قبل قاضی از اینکه میبرند قاضی هم رسول خوش منگو گچه قاضی قاضی که هر چیزی که به اسم پدرت بود تیتری شکایتش خب اصلا تا الکی من شکایت تو همه چی نده و زیر نام زارا که هیچ کاری نداره مو هیچ به هیچ نام نام من نی نزنی گم هیچی به نام من نی یونه خس انگلیسیش بالا نصفش نامه بسرش نصف ناخوش سی چه و همه اصلا چی چه داشتم حقیقت خود نیست جور گفتی نسش نام نصفش من نام برام خوشه نصفش من نام نصفش برام هم نام بود تا زمانی که چی شد؟ مثلا خونه و بو ما هیچ ارسی رش نیدم فقط زمین برو درستش پیدا که بابام خوش شاید خراب کاری که نشانه این چنانه چه خراب خرابکاری کنی؟ که خرابکاری بقا میخوام با رسول ازدواج خرابکاری شید الان هم برام سکو تو خود موافق بودی که من با رسول بسی کنم خود منو فراریده فراری دادم ها رسول می فراری دادم تو گفتی تو دینی باش برای نه من نمیاکورو دونستم سمونه گوی نه این کار نکی رسول ما تو من فرار کنی نه اون بیام بده بگم خب تو با یه گفتی که منو بده همیر تا تو برسی برگرد مثل نگه دست یکی نکردن باشه مگوین من دست کن حالا بلش کرده تا بور بره دوستی نخواه مگم هیچی من دست تینی من دست من نیستی که بخوام منو بگم بالای منیگی نیستش نام به نام خب خودم من چنان ماخمه بخوام هیچی ناموز نوری که نوری زمین دامت برد زمین مونش مونه راست کن ما زمین نه میت تا اصلا من تو میشی نینس مونه نبزم نام ما زمین سی خود اونه لبیا با میاد تو بیار و تا مونه یا تا مونه من نس مونه نمیخوام زمین نه تو چیزی قرارش داشتید نه قراره خوشید نیدیو معلوم نیست زارا باشه حرفی نداره که نیدیو اصلا زارا کار تو خود تو بام که فقط نفع زارا هست دکا. میزنی کاری هم نوری کار این
ما قرار بود خوشیده اما زمین خونه دکو ما اگه بخوام هم اگه بخوای هی سر لحظه کار نکنی هیچی هی بخوای مثلا تعدید کنی و نونم شکایت کنی کار نکنی زارا چه چقدر الان زارا باشه قاضی بگو اصلا تو نایده شکایت ما هم از گم بیتی داری به دستش هم شکایت کنی ولی میگم بگش مگم اون روز چه گم گوش که احضاریه یا دادگاه معلومی بود خب ما گم الکی چون یه هیچ سندی باطن ناره رسولی با خاله شب همش کرد بگم ادا خوشی هایی کن نگه چه؟ با خالهش را تیم شکایت من شکایت چه نه؟ قاضی که برش گفت باید بری پدر تا شکایت کنی اما با تیم شکایت ما همون زمین نصف زمین اسمونه جو نامه زنش نام مهدی و محمد تمومه اصلا من نام هیچی میخوام اگه چه نوعیز این کار لکنه من کار فکر خوب نه حالا چه نکنی نه تو خود دوباره اول موسو شروع کردی میرای چکل یه نورد داشتی بعد وقتی دوباره شروع کردی مسرعت هنر داره ارسه بیرز داره پیا بزرگی دست سنی ورد گذاشته که تا زندگی آروم دوش حالا با فکر جهیزه نسترن دوی با فکر کارزنی ایره قرض چی داری میری به کاری میری دست مخالی ایره خمه چه گیرون و بیری چی میتونیم بسونی چه نمسه بچه بازی کرد چه بسه بازی کردم من به توش چیکار ما عروسی نکنی دیگه خواهم بدش که خود خواهش علا برای ما زندگی رسیدم ملکیت جهیزه فقط بیدش خب زمین که برسیم من همون چند بیشتر نمیشه چند قوان دامش تموم اصلا اون کار نشده ولی خوش شد رسول یه چیزی بگم برام اصلا رازش نیست اگه این وسطی تو به نصران با هم عروسی کنی نصران خشیگی خانه تنخد وضعیت و اخلاق رفتار نصران ایبینی ده بخش خطی نخش هم خطی ما کاری نرم زندگی چون نصران در سن بلوغ رسید میتونیم به کار دخالت کنیم وظیفه ایمان خطی دونی داخل شهر ایران وظیفه اینه که جهیزی پدر مادر سی دوشو بسونن ارسان کار میدنش خب مگم همین زمین سازی میدیدی میگم ولی مگم ما ارسان میدامش خب حتی چون کنم خیلی هم دامش داره ولی میتر زرد شده البته مثلا باشون موازو برداشتی یک میدن شفراغ دار معدی یکی شفراغ تایدا و نونون همین خواستگارش که بیان نون سیش چکنه یک خاله زد دستش کشید دیگه این مادرش بیاد خاله اشش بود ارث مادرش وشاسیه بید خاله زد دستش کشید بسیار. یک شخص به دوزش فرو داشت معدی میره نرگس تو فکر کنم مثلا بازم برگردیم الان رسول الان هم وش بگو رای شکایت کردیم یه بار خش خالش رای شکایت کرد رسول فکر نکنم نه الان برنامه هم خوش بهتر دوشش ماست ولی اصلا فکر نکنم علاقه هم تو داشته ولی شاید گذشت زمان خیلی چرا تغییر بود ولی با این رفتار چرا که میگی بینن نه علاقه داری فقط خواهی چی میتن دستی چه امروز عصبانی رو بیدن داده دستی چه رسول طرف داری یو فکر کنه زی بیشتر موقع مثلا با یه همدستی بگیرید مثلا باطنه صحیح چی رسول خانید یک کار غیر قانونی انجام بید بگو یه فکر که مثلا شکایت نشان بکش با خالش چون دیان تلفن با خالش حرف شد نه دیگه من از این بارش خواهی ساعت بپرس خواهی شکار کردی بود؟ زندگی ما طرف چه؟ ما تا زمانی که اسم بابام نسونم چطور زندگی کنید ما رفتیم نداریم هر موقع با تبریستی که مصرف شد ما فعلا رفتیم بعد شما تا اسم بابام نسونم بریم برای سقرام بود نه خب با زرایی برو با همون من زرایی باش نیستم چی چی؟ میگم باش میگم
این رو هم کار داشتم اونجا چرا عصبانی هیچی. من بومه میترس من یه ما نفر خدا درون چیکنم. درون زیده قانون چی کنم چطور باش بکنم. چه ندونی چی کنم بکنم چه بله بسا شد. چطور یه تازه 1000 کنم اقرار بود ارسی بیانه خوشش میدن نیده. بود زنده زران نیده. با من بخوابده زران نیده. تو زران نمیشناسی. یه آدم درویه. سارا اصلا کارتونه نه. گم کن نیشناسیش. یه آدم یه تیتیه چی دیگه پشت سر دیگه چی دیگه. کم کم داره خوشم نشون میده خب مثلا الان با اینکه خواستم کار تماشا کنم داره یه حرفی بزنه واقعا و این کارم پیش نمیده حق فی بلده سرت بود. تو نمیشه به نفع زارا هر کاری به باید. نفعش نمیده من گناه داره گناه داره. کسی که گناه داره مانی نه. دست سر زرما باید تا میخوره اون بالا زمین بالا نمیرسه کاری کسی نه ارسما بخواه ارسما بدن بده کاری من نیخه من مو زمین نرسه الان که چونه نه خواستی زرا فیلم بگیری نه کارش داشت بلتا خوش کارت کنم اصلا مو فقط سشی نیرم فرستم چه اطلاعاته میخواد فیلم بگیری نمیدونم نه یک با من دیگه من نمیگیرم خب زرا مو گناه داره میخوام فیلم بگیری بس بیرحم بازی بیرحمانم یا اونم که ارسم ننیدن هرچی داره اون آدایی خوابشته به چه زرا و خود زرا چیزی نیخوای بفهمیست که زرا میری هیچی ناش بابا اون میره نصف زمینه که به نامش یه هونه هم خب بینندی هستش هسته اونه بالا اینم قابل سرسی زرا رو بچه اوسه هم که میاد چی مثلا زرا و بوم هم زابه همه چی برگرده سی زرا مو بوم هم آورا کچه خیال بس تا ارسم نسونا حالا دا بینید با بروز نمیشه کنم ارسم تا باش نسونا بینید فکر کردی زرا طلاق بسونم دیوات نبیدی ایلی رو که با خیال را زندگی تکنی فعلا نه. نداره. حتی سیش هم فیلم بگیری نیلی رو باسی زرا سکو زرا همیشه احتیاج داره رسول سلام از هیچ من ارسمه آدان دوست پسا دارم درست میدونم مثلا فکر خودم حالا اول زندگیمون رو جا نمیسیم خب ترین شکل زندگیمون رو سازیم ولی زرا الان داره تا حالا چیزی که با میسونه باید بشم نظر بود تو حداقل نصف زرا هم شباب در حد زمان. کار کنه که کنه ولی می‌کنه. اگر آب هم بیاره بشده ما کولر رو روشن
آنها صاحب باید ناسی تیده خب گونی معمولیه، گونی رو با خود بار بزن اجروش. خب بیان کمکه؟ نه رسول شهر کردن فیلتر روشن نبودید. امروز خب بیا بهتره. روشنش هم خامه پیام بیننده رو بخونم. بیا گوشی نبیگه تا برم از سرا خیلی گرمه. نه همین رو بخونم شالا. فیلم دوشنبه. یکی بیننده لیگو آپراتور قبلی خیلی بهت کمک کرد، آپراتور رو عوض نکن. رسول نمیتونه این کار رو انجام بده چون به نسترن وابسته بود. زهرا درست عمل نمیکنه چون تو کسی هستی که عمل میک رو از دست دادی. آپراتور قبلی تو رو به خاطر نجات داد. مادر بزرگش به بچه ها کمک کرد. آپراتور به خاطری که یکم کار داره نترسین کنه ولی آخرش ایایه فعلا یکم کار داره ولی خب الان ما فیلم هم کی گیریم رسول اینش داخلین کارلش همه آپراتور انجام میده فقط نیتر بیا ویدیو بگیره. یک شم میگه زهرا سال بعد باید برای باغچه جبای کاش درست کنیم. اون وقت خرگوش ها و مرغ ها نمیتوانند به میوه ها یا سبزیجات برسند. ارتفاع آنها را حدود 60 سانتی متر درست کن. من همیشه از جبه‌های کاشت استفاده کردم. باغچه‌های زیبا دارم. باغچه من 60 سانتی متری، ارتفاع 180 سانتی متر. بسته به این جعبه درست شد. راستی بیننده از مخ شماره واتساپ دارم. شماره واتساپ من 0916 290 3158. اگه بتونی داخل واتساپ پیامم بدی یا عکس جبیل تصمیم بفرستی خیلی ممنون تیمون. عکسشون رو بفرست درست کنه. واقعا اگه این کار کنه ممنون شدم چون خودم چون الان سبزی که کاشتم خرگوشا خیلی خراب شو کردم. بتا با آقای پیامک تمثیل دارم. اگه این کار کنستیم خیلی ممنون تیمون. شماره واتساپ من دوری داخل واتساپ پیام هم بده میتونم پیام یا هر چی حتی تماس تصویری هم که بخواد بگیره عکس جعبیل تصمیم بفرسته که من بتونم او کار انجام بدم و کمکشو خیلی احتیاج دارم همسی باغچه همسی یعنی که بیننده علی یکی بیننده عزیز ما میگو اگر توان کمک کردن به زهرا را داری کمکش کن به خاطر نسترن از این کار یکی داشت. بگو زهرا درخواست کمک میکند اما چطور میتوان به کسی که هیچ تعهدی به بینندگان ندارد کمک کرد؟ من خودم میتوانم کمک کنم چون این بچه ها برای زندگی به حداقل نیاز دارن اما تا زمانی که زهرا اجازه دهد نسترن با او زندگی کند من هیچ وجه کمک نخواهم کرد. من فقط زمانی شروع به کمک میکنم که آن مال از زندگیش بیرون برود. یکی بیننده عزیز من جواب شد که اگر توان کمک کردن به زهرا رو دوری کمکش کن به خاطر نسترن این کار رو نگذار چون مقصر زهرا نیست. بیننده عزیز ما به کمک تو خیلی احتیاج دارم واقعا به همه چی به لایک تو و کامنت تو و همین کمک مالی تو خیلی احتیاج دارم. حالا اگر حتی یه بار حضورنم به خیلی داخل زندگی ما شرایط زندگی ما واقعا خیلی سخت دارم با سخت زندگی میگذرونم. برای زندگی روزمره من کلش نمیتونم ویدیو بگیرم از زمانی که بابرم داخل خیاطی یا جالدی هم ما کار نظافت کاری انجام میدم ولی ویدیو نگم. ما داخل خونه لیرم تمیز کاری ولی خوب صابخونیان اجازه ویدیو نیدن. ما داخل روزمره خیلی خسته بودم
به خاطر بچه‌مه، چون من نمیتونم لباس خصوصیشو بسونم، حتی غذای خود میتونم زیادشو فراهم کنم. بالاخره کمکم کنین. مثلا اصلا کاری به من ناره. مگه مثلا پیر چیزی داشته بود مال خمه، حتی خونه که بیننده هستی مثل ما امروز دادگاه داشتیم، دادگاه که هیچ حقی نیست البته داشته بود. بیننده واقعا بهتره کمکم کنین، خیلی ممنونتون دیگه. اگرم مطمئن نیستین که فکر کنین مثلا پیرمونه برداری یا هر چیز، بیترین مثل بیننده ای که قبلا اومه که شخصا کمکم که بیترین اوتوری هم کمکم کنین، هر جوری که خودتون ولی خواهش کنم کمکتون رو هم دریغ نکنین، چون ما کمکتون احتیاج دارم. ما هم یه زنم خیلی سخته که یه زنی بخوا مثلا پاشو دوربین بخوای قد التماس کنی کمک بدیم، ما واقعا به کمکتون احتیاج دارم. خواهش کنم که فراموشم نکنین.